لحظه‌ای که خبر شهادت عزیز آقای شنیدی کجا بودید و چه حسی نه مثل تو ندادونستن که پدرمون رفته خیلی نوعلی کرد فکر میکردم آقا بعدمون رو میخواد که اجاب اونو فهمیدم آقا چه هوای داشت دخترش بود به خدا که میدونست اون لحظه‌ای که اجاب همون لحظه جهت رو آقا رو میدونستم به همون امام زمان که میدونم امام زمان میگن چشم روشنه انتقام خون پدرمون رو بگیرن بد کاری کردن ما همه هستیم همه پشت آقامون هستیم آقا فقط شرمت دادم حلالم اون سیاه که جواب خونش شهدا رو من اونجور دارم تو بیجار آقا فقط شرمت دادم انتقام خونه تو میگیر فقط شرمت دادم انتقام خونه تو میگیر. بعضی از اینها خانم‌هایی بودن که در عرف معمولی بهشون میگن خانم بدحجاب. حالا چیکار کنیم؟ اشکم از چشمش داره میریزه، ردش کنید؟ مصلحت حقه؟ نه، یه نقصی داره. مگه من نقص ندارم؟ نقص او ظاهره، نقص‌های این حقیر باطنه، نمیبینن. گفتا شیخا من اون چه گفتی هستم، آیا تو چنان که مینمایی هستی؟